در قدیم الایام اقلیت‌های مذهبی در ایران وقتی کسی از خانواده یا آشنایان فوت می‌کرد، معمولاً خانواده و اطرافیان و دوستان و حتی افراد خیر در موقع دفن و گذاشتن جسد اون شخص در قبر، در کنار کفن او خرده طلایی یا جواهر گرانبهایی و چیز قیمتی می‌گذاشتند در کفن او و همراه او خاک می‌کردند. می‌گویند در یکی از شهرهای ایران یک شخصی که خیر و نیکوکار بود فوت می‌کنه و چند نفر از دوستان که نزدیک به او بودند و آخوند محل که معمولاً از قبل اون شخص خیلی گیرش اومده بود، روزه در خونش می‌خواند و یا ماهای محرم می‌آمد و پولی بهش می‌داد، شخصی رو که فوت کرده بود، این چند نفر از این دوستان ناراحت هستند که سه نفر از اونها میگه بیاییم و همراه این جسد این دوستمون یک چیز گرانبهای با ارزشی رو بذاریم در کفنش. یکی از دوستانش که اصفهانی بود میگه من این چک 100,000 تومان تراول رو میذارم داخل کفن و یک چک تراول 100,000 تومانی در میاره میذاره داخل کفن. دوست نزدیک دیگرش که تهرانی بود، از این داشمشتی ها بود، میگه که منم یه چک تراول 200,000 تومانی میذارم داخل کفن این دوستم. و آخوند محل که از قبل اون شخص خیلی خورده بود، این دو دوست بهش نگاه میکنن و میگن حاج آقا شما چی؟ حاج آقای آخوند هم میگه خب من هم چون به هر حال با این دوست خیلی همراه بودم و خیلی کمک ها به من کرده، من هم یک چک 500,000 تومانی مینویسم در وجه ایشان و اون چک تراول 200,000 تومانی رو بر میدارم و جاش این چک رو میذارم که 500,000 تومان است. و همه اونها نگاهی به این آخوند میکنند و در دلشون میگن حقا که مرده خوری.